سلام به شما همراهان عزیز، امیدوارم که خوب و عالی باشین. اگه علاقه‌مند به ماشین‌های صنعتی هستین تا انتهای این ویدیو همراه ما باشین. ماشین خردکن. ماشین‌ها جزء محصولات پیچیده زندگی ما هستند و یه ماشین معمولی از حدود 10,000 قطعه تشکیل شده که هر کدوم جنس متفاوتی دارن. این ماشین‌ها بعد از به پایان رسیدن عمر مفیدشون بازیافت و به قطعات کوچکتر تبدیل میشن. برای انجام این کار به یه خردکننده ماشین نیاز داریم. این فرایند درست مثل ریز ریز کردن کاغذ میمونه. با این تفاوت که توی ابعاد بزرگتری این اتفاق رخ میده. بعضی از ماشین‌ها باید قبل از ورود به این دستگاه خردکننده به قطعات کوچکتری تبدیل بشن. اما بعضی دستگاه‌های خردکننده دیگه به راحتی اون ماشین رو میبلعن و در عرض چند دقیقه قطعات کوچکتری از اون بهتون تحویل میدن. تیغه‌های این ماشین خردکن از آلیاژ فولادی سنگین ساخته شده تا استحکاک و سایه‌دیدی رو به حداقل برسونه. این تیغه‌ها تیز نیستن، اما شبیه به یه سنگ شکن عمل میکنن که از یه سری فک‌های به هم چسبیده تشکیل شدن تا فلزات بزرگ رو به راحتی با این تراشه‌ها فشار بدن و به قطعات ریزتر تبدیل کنن. نکته جالب دیگه در مورد این ماشین خردکن اینه که خروجی این دستگاه یه ماشین با همون بزرگی اما بدون هر گونه صدا و اختلاله. SLG 900 پل بهمز بین مردم محلی اونجا بنا به دلایل جالبی به هیولای آهنی معروفه. این وسیله یه ماشین همه کار است که برای حمل و جابجایی در محل‌های مستقر در قسمت بالای ستون‌های پل ساخته شده. این هیولا که توسط یک شرکت در بیجینگ ساخته شده، 91 متر طول و 9 متر ارتفاع داره و 580,000 کیلوگرم وزنشه. وظیفه این هیولا قرار دادن قسمت‌های جدید پل بین ستون‌ها به صورت بخش به بخشه. بعد از قرار دادن یک بخش، این هیولای آهنی به عقب برمیگرده تا بخش بعدی رو جمع آوری کنه و دوباره به مسیر قبلیش برمیگرده تا بخش جدید رو اضافه کنه. این هیولا 64 تا چرخ داره که هر کدوم نه تنها میتونن به عقب و جلو حرکت کنن، بلکه به بغل هم جابجا میشن. پانسی ارگو. صنعت برداشت محصول در جنگل ماشینی به نام ارگو از پانسی رو معرفی میکنه که فاتح جنگل و درختان رو قطع میکنه و شاخه هاشو ازش جدا میکنه و کنده‌ای تمیز و زیبا بهمون تحویل میده. این ماشین به 2 صورت 6 چرخه و 8 چرخه موجوده و هر دوشون به سیستم کابین مجهز شدن که حین حرکت از منحرف شدنشون جلوگیری میکنه. نسخه 8 چرخه این ماشین برای مکانهای مناسبه که صعب العبورن و جاده‌های شیبدار و سفتی دارن. این ماشین بین 2.63 و 3.9 متر ارتفاع داره که 600 میلیمتر از سطح زمین ارتفاع داره. وزن این ماشین به 215 کیلوگرمه که قدرت موتورش 286 اسب بخار میرسه و این موتور توسط شرکت مرسدس بنز ساخته شده و مجهز به گیربکس قدرتمنده. ارگو مثل یه تانک از روی زمین شیبدار بالا میره. این جرثقیل تلسکوپی همون چیزیه که ارگو رو به یه دروگر تبدیل کرده و میتونه تا مسافتی پایین‌تر از کابین رو طی کنه و توانایی حرکت در این جاده رو بهش میده. حین برداشت درختان میتونه تا ارتفاع 11 متری هم برسه. هرچند سازنده این ماشین مقدار کمتری رو ارائه داده بود. قطار برفرو. این ماشین که با نام برفروب چرخشی هم شناخته میشه، بالغ بر 150,000 کیلوگرم وزن داره که به یه فن 3 متری مجهزه که کمک میکنه تا این قطار وارد اعماق برف بشه. این وسیله نقلیه برای اولین بار در دهه 1880 در راهن آمریکا مورد استفاده قرار گرفت که با قدرت بخار کار میکنه و سرعت کمی داره. قطارهای مدرن امروزی دیگه از قدرت بخار استفاده نمی‌کنن و از یک یا چندین لوکوموتیو که پشتش قرار گرفته کمک می‌گیرن. این ماشین مثل یک گاوآهن میمونه، با این تفاوت که به جای قطعه فولادی که روی دماغه این قطار قرار داره،
همونطور که از اسمش پیداست برف رو از سر راه کنار میزنه. ممکنه این وسیله رو توی مواقعی که برف مسافت و ارتفاع زیادی رو پوشونده ببینید. لوکوموتیوی که پشت این قطار قرار گرفته توسط یه مهندس هدایت میشه و بقیه کابین به حرکتش ادامه میده. این برفرود یک کابین گسترده داره و به دنبال این موضوع نیازمند گروهی بزرگه که شامل یک مهندس، سرکارگر جاده و کارکنان مکانیکی برای حفظ تجهیزات در محل کاره. مواقعی که از یه ماشین برفروب استفاده نمیشه، باید اونو توی شرایط عملیاتی نگه دارن تا برای هر لحظه آماده خدمت و برفروبی باشه. ماشین حمل خزنده. این ماشین توسط شرکت مارین پاور شاول برای ناسا در اوهایو ساخته شده. این ماشین برای حمل موشک زحل در یک مسیر 8 کیلومتری از ساختمان مجمع تا سکوی پرتاب طراحی شد. زحل با موشک تقویت کننده‌ای که داشت حتی از شاتل هم بزرگتر بود و در سال 1967 14 میلیون دلار هزینه برداشت. این ماشین شامل 16 موتوره و 4 تا ژنراتور داره. هر ژنراتور هم 1341 اسب بخار انرژی تولید میکنه. علاوه بر اینها، کل ماشین توسط 2 تا موتور دیزلی بزرگ به حرکت در میاد که در مجموع 5500 اسب بخار قدرت تولید میکنند. این ماشین برای پیمودن تنها 1 کیلومتر به 150 گالن سوخت نیاز داره. یک خدمه 11 نفره به صورت مستقیم حرکت این ماشین رو کنترل میکنن که شامل یک راننده، 6 تکنسین و 4 ناظره. این ماشین زمانی که موشک رو حمل کنه با سرعتی معادل 3 کیلومتر بر ساعت و حتی بدتر از اون 1 کیلومتر بر ساعت حرکت میکنه. چکش سنگ شکن. این ماشین توسط یک شرکت دانمارکی به نام فرکتوم ساخته شده که یکی از قدرتمندترین چکش‌های دنیا به حساب میاد و بیشتر توی عملیات‌های استخراج از معدن مورد استفاده قرار میگیره. یه ضربه این ماشین میتونه تا 400,000 کلوین انرژی تولید کنه که این حجم از انرژی حداقل 15 برابر قوی‌تر از بزرگترین چکش هیدرولیک موجود در بازاره. این چکش به همراه یک مکعب بزرگ برای تجهیزات کندن زمین مورد استفاده قرار میگیره. هرچند کارهای دیگه‌ای هم میتونه انجام بده. این ماشین به هیچ لوله هیدرولیک نیاز نداره و فقط با یک کابل بالابر سنتی کار میکنه. در اصل این چکش مثل یک توپ کنترل شده عمل میکنه. این لوله مکعبی درست بالای هر شیئی که قرار شکسته بشه قرار میگیره و این چکش به صورت مکانیکی بلند میشه و میاد پایین. برای همین میتونه کاملا دقیق و ایمن کارش رو انجام بده. توی عملیات‌های مربوط به معدن این چکش میتونه سنگ‌های 20,000 کیلویی رو بدون هیچ زحمتی بشکنه. هرچی سنگ‌ها سخت‌تر باشن، این چکش کارآمدتره. بگر 293. این بیل مکانیکی توسط یک شرکت آلمانی به نام تاکرا ساخته شده که به خاطر ظاهر ترسناکش به 293 هم شناخته میشه. برخلاف بقیه ماشین‌ها، این یه دستگاه حفاری غول پیکره که میتونه 220,000 تن زغال سنگ رو در روز استخراج کنه. به نظر میاد این ماشین از تجهیزات سنگینی برای کار کمک میگیره. این ماشین 94 متر ارتفاع و 15,600 کیلوگرم وزن داره. بگر 293 در حال حاضر یکی از سنگین‌ترین و بزرگترین تجهیزات حرکتی در جهانه. علیرغم ظاهر ترسناکش کار بسیار ساده‌ای انجام میده. در قسمت جلویی این ماشین 18 سطل غول پیکر قرار گرفته که توسط یک چرخ در حال چرخش آلیتیک به چرخش در میاد. با هر چرخش این سطل‌ها 1452 گالن زغال سنگ را از زمین جمع‌آوری می‌کنند و اون رو روی یک تسمه می‌ریزن. در بسیاری از موارد حمل این زغال سنگ‌ها کیلومترها طول می‌کشه. کار یه روزه برای یه بگر 293 معادل جابجایی 8.48 میلیون متر مکعب زغال، خاک یا هر چیز دیگه‌ایه. 96 تا استخر المپیک معادل یکی از این ماشین هاست.
قیمت این ماشین 100 میلیون دلاره. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید. لطفاً نظرات خودتون رو توی کامنت ها برامون بنویسین و اگه خوشتون اومد اونو با دوستاتون به اشتراک بذارین.